همونجور که مشخصه ما در این ویدیو قرار نحوه نصب VS کد رو بهتون آموزش بدیم که کافیه در گوگل عبارت اینستال VS کد رو بنویسید. خود سایت ویژوال استودیو کد براتون میاد. روی دانلود کلیک کنید، وارد سایت میشید و نسبت به سیستم عاملی که دارید میتونید انتخاب کنید که برای ما ویندوز هست. ویندوز رو انتخاب میکنیم و شروع به دانلود اون فایل اگزه میکنه. اجازه میدیم که فایل اگزه بر روی سیستممون ذخیره بشه. مراحل نصبش هم اصلا سخت نیست، فقط یک نکته داره که من بهتون میگم. روی فایل اگزه دبل کلیک کنید. خب اینجا که I accept رو باید بزنید. next. حواستون باشه این نکتهش اینه add to pass اگر تیک نداشت حتما تیکش رو بزنید چون ما نیاز داریم بهش. و با زدن اینستال شروع به نصب روی سیستمتون میکنه. اجازه میدم که نصبش به پایان برسه. و تمام. برای شما باز میشه. بعد از اینکه VS کد براتون باز شد، برای کسانی که برای بار اول هست VS کد رو روی سیستمشون نصب کردن، باید این تنظیمات رو انجام بدن. از سمت چپ اکستنشن رو پیدا کنید، روش کلیک میکنیم و در قسمت سرچ پایتون رو بنویسید. شما باید اکستنشن مربوط به پایتون رو بنویسید که VS کد، چون VS کد زبانهای برنامه‌نویسی زیادی رو ساپورت میکنه، تنها پایتون نیست. شما هر زبانی رو که میخواید باهاش کار کنید باید اکستنشن مربوط به اون زبان رو روی VS کدتون نصب کنید. خب پایتون رو که نوشتید مورد اول رو انتخاب کنید. ببینید الان برای من آن اینستاله. چرا؟ چون من قبلا این رو نصب کردم. ولی برای شما نوشته اینستال کلیک میکنید تا نصب بشه. این کار رو که انجام دادید، خب این رو دیگه میبندیم. برای باز کردن یک فایل جدید کافی از قسمت فایل نیو فایل رو انتخاب کنید و مورد دوم پایتون فایل رو کلیک کنید. همونجور که میبینید به یک نام آن تایتل برای شما ذخیره شده. نحوه اجرا کردن یا ذخیره کردنش به چه صورته؟ برای ذخیره کردن که میتونید کنترل اس رو بگیرید یا از قسمت فایل سیو یا سیو از رو انتخاب کنید که من دسکتاپ. همونجور که دقت کرده باشید خودش بستند پی وای رو به فایل ما اضافه میکنه. اکستنشنی که ما نصب کردیم دیگه خودش تشخیص میده که باید چه پسوندی رو براش انتخاب کنیم. خب سیو رو میزنیم. نحوه اجرا کردنش هم راههای مختلف وجود داره. یا میتونید F5 صفحه کلیدتون رو انتخاب کنید یا بر روی این مثلث در گوشه بالا سمت راست کلیک کنید یا اینکه از قسمت ران مجدد استارت دیباگینگ یا ران without debugging رو انتخاب کنید یا اینکه از سمت چپ بر روی این مثلث کلیک میکنید و مجدد میتونید ران اند دیباگ رو انتخاب کنید. کار دیباگ کردن هم اینه که شما فرض کنید که خط کدهای زیادی نوشتید، بعضی جاها رو تغییر دادید، ولی وقتی که ران میکنید خروجیتون مجدد همون خروجی قبلیه. احساس میکنید که خروجی اشتباهه. میتونید یک بار دیباگ کردن رو انجام بدید که حافظه کامل پاک بشه و برنامه مجدد از ابتدا دوباره اجرا بشه. خب ران دیباگ رو میزنم، پایتون دیباگر رو انتخاب میکنم و خروجی رو در اینجا به هم نمایش میده. شما میتونید آیپای نوتبوک هم روی VS کد داشته باشید. آیپای نوتبوک یک چیزی شبیه به خود جوپیتر نوتبوکه که من قبلا نحوه نصبش رو در یک ویدیو جداگانه براتون گذاشتم. ولی خود VS کد هم به شما این خدمات استفاده از جوپیتر نوتبوک رو میده. کافی از قسمت فایل، نیو فایل و گزینه سوم. همونجور که میبینید پسوندهاشون متفاوته. این پسوندش IPyYNB هست یا در واقع IPy نوتبوک و فایل هایی که در قالب پایتون شما باز میکنید پسوندشون PY هست. تفاوتشون هم اینه که در آیپای نوتبوک شما میتونید کدهاتون رو به صورت تیکه تیکه بنویسید و یا اینکه بین خط کدهاتون از مارک داون استفاده کنید. برای اجرا کردنش رو اشتباه نوشتم.
برای اجرا کردنش میتونید از این مثلث کنار هر سل استفاده کنید که برای شما برنامه رو اجرا کنه و خروجی رو در پایین اون سل بهتون نمایش میده. یا اینکه میتونید از ران آل استفاده کنید. برای اضافه کردن سل جدید هم میتونید روی کد کلیک کنید و یک سل جدید اضافه کنید. اگر که شیفت اینتر رو بزنید هم برنامه رو براتون اجرا میکنه، هم یک سل جدید بهتون اضافه میکنه. اگر هم که F5 بزنید، اگر ذخیره نکرده باشید ابتدا میگه ذخیره کن و بعد برنامه رو اجرا میکنه و حالا راحت ترینش که همین مثلثی هست که کنارش هست و میتونید ازش استفاده کنید. یه تفاوت دیگهش که گفتم بهتون با PY داره این که شما میتونید مارک داون داشته باشید. مارک داون در قالب متن یا عنوان شما میتونید بین کدهاتون داشته باشین که با علامت شارپ میتونید میزان سایزش کوچک یا بزرگ بودنش رو مشخص کنید. تعداد شارپ‌هام رو کمتر کنم، سایزش بزرگتر میشه. پس تفاوت آیپای نوتبوک و پیوای یکی این بود که آیپای نوتبوک برنامه رو یا خط کدهامون رو به صورت تیکه تیکه میتونیم اجرا کنیم، ولی در پیوای از ابتدا تا انتها همه با هم ران میشه. و دومین حالتش اینه که آیپای نوتبوک قابلیت داشتن مارک داون رو داریم بین خط کدهامون، ولی این قابلیت رو ما در پیوای نداریم. حتما VS کد رو روی سیستمتون نصب کنید. اگر سوالی براتون پیش اومد توی کامنت ها بپرسید که جواب میدم.